توی این شب‌هایی که به نام امیرالمؤمنین، به یاد پدرمون تبرک پیدا کرده، حتما قرآن خوندنم یه حلاوت دیگه ای داره، یه رنگ و طعم و عطر دیگه ای داره. بذارین از یه قاری نوجوان دعوت بکنم. حالا وقتی بخونه با صداش آشنا میشیم، میبینی چقدرم درجه یک. محمد حسین عظیمی میاد به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. سلام عزیزم، خوش اومدی، قربونت برم. بفرمایید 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 بفرمایید. اهلا و مرحبا. اهلا یا حبیبی. یه سلام علیک اول بکن محمد حسین. بفرمایید. سلام به همه بینندگان عزیز و داوران محترم. خیلی خوشحالم که سلام علیکم. سلام علیکم. در این مسابقه هستیم. محمد حسین راحت باش، الهی قربونت برم، راحت باش. اصلا اینجا مسابقه نیست، خیلی راحت اومدیم با هم دیگه حال کنیم، قرآن بخونیم و ما کیف کنیم. ما هم داور نیستیم. آره اینجا مسابقه نیست. در عین این که اساتید اینجا نشستن میزبانن. تو که خیلی جلسه رفتی، قرآن خوندی، اصلا هم ترس و واهمه ای نداری. آماده ای الان؟ بله خیلی یه سلام علیک بکن. خیلی خوشحالم که استاد شاکر نژاد ببینم و پیش ایشون میخونم و واقعا تعجب کردم که الله ماشاءالله. بذار من بیام پیشش یکی. یعنی ما رو میبینی خوشحال نیستی؟ یعنی صبر کن، بذار من تکلیفم مشخص کنم با ایشون. حامد ببین از دیدن تو ذوق زده شده. من دوست دارم آره کنارش بایستی اصلا. چشم. سلامتی آقای حامد شاکر نژاد عزیزمون هم یه صلوات بفرست. سلام عزیزم. خیلی ازت ممنونم. خیلی ازت ممنونم. ان شاءالله تلاوت خوبم بهمون هدیه میده. باریکلا حامد، به موقع رفتی اونجا. آفرین. حامد برگرد، تلاوتش خراب میشه اگه مون. نه آره به آقای حسنه هیچ وقت نگاه نکن. آره بشین محمد حسین جان. حامد تو میستی اونجا یا نه؟ بله من میمونم. خیلی ازت ممنونم. خیلی ازت ممنونم. این تشویق یه قاری نوجوانه. دمت گرم. محمد حسین حاضری؟ یه صلوات امیرالمومنینی بفرست. الله صل علی محمد و آل محمد. آره اینو یه ذره بیارم. دستت درد نکنه. خوبه؟ آره خوب. قاری نوجوان عزیزمون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله خير الاسماء. اذا الشمس كورت واذا النجوم كدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار طلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. اي نعم. يا سلام. الله. سلام سلم. ما شاء الله. الله. وإذا الصحف نشرت. ايوه كده. وإذا السماء كشطت. الله. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة
يا سلام سلم. الله الله الله. ايوه از يا قتلایی سلام. که من خیلی دوست دارم. يا عيني عليك وعلى ذوقك. فلا أقسم بالخنس نعم نعم. الله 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 فلا أقسم بالخنس الجوار كنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله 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 ما هذا الله ما الله هذا الله الله يعني الله الله الله. نعم 100% سليمة القفلة يعني نهاية 100% سليمة ما شاء الله. يا عيني. صدق الله العلي الله الله الله. يا سلام. صل على محمد وآل محمد. آفرین ما شاء الله. باریکلا. يا سلام سلم. باریکلا خیلی زیبا آقای خوند. بوذری این قاب خیلی قشنگه. بله. عزیزم یکی از بینجا. بزرگترین قراء دنیا در کنار یک نوجوان داره او رو تعلیم میده و داره اهتمام میکنه. این قاب خیلی قاب قشنگه. زنده باشید. حالا من میتونم این تقاضا رو بکنم که چون سعید مسلم خوندن این تقاضا رو بکنم که سوره انفطار رو اگه اون اوایلش رو از سعید مسلم به من چرا اینو میگم یه نکته‌ای داره. سوره مبارکه انفطار یه آیه‌ای داره یه یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. ببینید بعضی وقتا استاد دوست نداره دانش آموز خراب کنه. خب تقلبه رو میرسونه. یه یا ایها الانسان ای انسان ما غرک چه چیز تو رو به پروردگارت به ربک مغرور کرد. بگو کریم. بگو کریم. تو کریمی. ببینید تقلبه رو انگار خدا میرسونه. شبهای قدره باید الان گفت یا کریم. کریم کاری نداره ما چی برداشتیم آوردیم. ما دستمون خالیه و ما یملک الا دعا. ما مالک چیزی نیستیم. آفرین. مالک دست خالی هستیم. تو این شبهایی است که بگیم یا کریم. ما که چیز برداشتیم بیاریم. اون چیزایی که آوردیم جز خرابکاری چیزی نبوده. تو اینجا داره تقلبه رو میرسونه خدا. یا ایها الانسان ما غرک بربک بگو کریم. بگو کریم. بگو کریم. گفتید کریم آقای قاسمیان چقدر نکته خوبی گفتیم. دلم رفت پیش امام مجتبی علیه السلام. سلام الله عليه كريم. ما یا کریم بام تو هستیم یا کریم. کریم ایام شهادت پدرته به در خانه شما آمدیم. اینجوری گفت آقای قاسمیان به دل منم افتاد. ما بی سلیقه ایم تو حاجات ما بخواه ورنه گدا مطالبه آب و نان کند. کاسه های خالیمون رو پر کن یا امام مجتبی. حامد جان خیلی ازت من قربونتون برم. خیلی ازت من این یا ایها الانسان ما غرک آره، این آیه رو بربک الکریم بخون. الذی آره. خلقک فسواک فعدلک و انشالله میخونه همه لذت میبریم بهره میبریم. یه صلوات بفرستید. مرسی. من در خدمت. ممنونم ازت. قربون. ممكن أستاذ رسالتي مداخلة مع الشيخ أستاذ قاسميان. ربما هذا السؤال ما غرك بربك الكريم هو سؤال وجواب. ما غرك بربك الكريم أنك كريم. انک کریم. هو سأل غرني أنه كريم. نعم احسنت. ای والله ای والله استاد. احسنتم. بسم الله محمد حسین جان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یا رحمان یا رحیم. يا أيها الإنسان نعم الله. نعم الله. نعم نعم نعم. يا رب يا رب. يا أيها الإنسان ما غرك بربك
الله الله غرني كرمك يا رب. كرمك يا كريم. الذي خلقك فسواك فعدلك فسويك فعدلك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله احسنت احسنت. باریکلا. ممنون. سعید مسلم ما خیلی لذت بردیم. من یک جوی هست توی باران دوست دارم مثلا سعید مسلم رو گوش کنم، همین تلاوت آخر نوح و این تکبیر و بقیه قصار طرف بارون بیاد. آره چرا؟ خیلی دوست دارم، نمیدونم والله از حتما بچگی یه بار حس دیگه. نه احتمالا یه بار بارون میومده این طلعات رو شنیده بهش چسبیده دیگه دوست داره نمیدونم همیشه. والله. احتمالا همینه. معاد حسین جان خیلی ازت ممنونم. انشالله زیر سایه قرآن و امیرالمومنین خوشبخت باشی، سعادتمند باشی، سلامتیش یه صلوات بفرستیم. صل علی محمد و آل محمد.